من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا صدق الله العظیم. در آغاز این سوره مبارکه عرض کردیم که در سوره کهف جواب شبهات هست و پاسخ به اشکالاتی هست که به وسیله این آیات عظیم داده میشه. اون شبهات دو شبهه جواب داده شد، یکی درباره اصحاب کهف و 7 جوان بود و دومی در رابطه با جنات بود که الله تعالی جواب دادن. و اذ قال موسی لفتاه، از اینجا شبهه سوم جواب داده میشه. شبهه سوم این بود که موسی علیه السلام و خضر که سفری را با هم داشتند، سفر مختصری را با هم داشتند و مسائلی که اونجا اتفاق افتاد، از اون مسائل مشخص میشه که موسی گرچه علم غیب نداشت اما خضر نبی علم غیب داشت، از آینده میدانست و اتفاقاتی که میفته خبر داشت. از اینجا اثبات میشه که صفات الوهیت و صفات خدایی داشت. در این آیات این شبهه جواب داده میشه که الله تعالی میفرماید و آتیناه رحمتا من عندنا و علمناه من لدنا علما، به او هرچی که آموخت یاد داد. الله میفرماید ما یاد دادیم، علمناه من لدنا علما، ما او را آموختیم، ما او را یاد دادیم. و خضر از طرف خودش عالم نبود، چیزی نمیدانست. و بعد پاسخ به این مسائل. اما اینکه موسی علیه السلام رفت مجمع البحرین و با خضر همراه شد
پیش خضر رفت؟ به چه دلیل؟ چرا رفت؟ علما و مفسرین دلایلی را ذکر کردند. بیشتر به این روایت متمسک هستند. در روایتی داریم که یک روز بنی اسرائیل از موسی علیه السلام سوال کردند که از شما روی این زمین عالمتر هست، داناتر هست، داننده‌تر هست یا نیست؟ موسی علیه السلام در جواب گفته هیچ کس از من داننده‌تر نیست روی زمین، در میان انسان ها از من عالمتر نیست. خدای عزوجل اینو نپسندید و خدای تعالی به موسی تذکر داد که از شما عالمتر هست بنده ما خضر، که موسی گفت اون کجا هست و آدرسش را به من بدهید تا من پیش او بروم. لذا به خاطر این تذکر بود که موسی علیه السلام رفت پیش خضر علیه السلام. این روایتی هست که عموما همین را ذکر کردند، اما شاید این زیاد به جایگاه نبوت تناسبی داشته نباشد که از این روایت معلوم میشه پیغمبری خودش را تعریف میکنه و خدای عزوجل نمیپسنده، راضی نمیشه، تذکر میده. این روایت دیگه هست که بعضی مفسرین به روایت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ذکر کردن که بیشتر مشایخ ما، اساتید ما اینو میپسندند که در اینجا عجبی، غروری، چیزی معلوم نمیشه. اون این هست که یک روز موسی علیه السلام چند تا سوال از خدای عزوجل کرد. گفت خدایا کدام بنده از همه بندگان پیش شما محبوب تر است؟ 3 تا سوال هستند. سوال اول اینه که از همه بندگان محبوب تر پیش شما چه کسی هست؟ خداوند تعالی جواب داد اون کسی که هر وقت بیاد ما باشد و هیچ وقت ما را فراموش نکند. این بنده از همه بنده ها محبوب تر است. سوال دوم این بود که از همه بندگان بهترین قاضی کی هست که بهترین فیصله را می کند، بهترین قضاوت را می کند؟ خدای تعالی در جواب فرمود اون کسی که فیصله درست می کند و پیرو خواهش و نفس خودش نباشد، دنبال هوای نفس نباشد، اون از همه بنده ها محبوب تر است. سوال سوم این بود که از همه بنده های تو عالم تر کیه؟ خدای عزوجل جواب داد عالم تر اون کسی هست که از مردم علم حاصل می کند، می رود از هر کس یاد می گیرد و همیشه به فکر ازدیاد علم و افزودن دانش خودش هست. به فکر این است که علمش را بیشتر درست کند، علمش را بیافزاید و با این نیت که سخنی را از هر کسی بیاموزد تا به وسیله اون راهنمایی بشود. لذا پیش هر کس میره تا علم یاد بگیرد یا اینکه از هلاکت نجات پیدا کند. وقتی که این گفتند خب قطعا موسی علیه السلام در اون زمان از همه محبوب تر بود چون همیشه به یاد خدا بود، از همه قاضی تر بود چون همیشه بر اساس حقایق فیصله میکرد، اما میخواست که از همه عالم ترم باشد، یعنی هر کسی چیزی بلد باشد موسی بره پیش او چیزی یاد بگیرد. بنابراین از خدای عزوجل پرسید که خدایا اگر کسی از بندگانت عالم هست، دانا هست، مرا راهنمایی بکن که به خدمت او برسم.
خدای عزوجل فرمود بنده من خضر هست در مجمع البحرین است. لذا موسی علیه السلام راهی مجمع البحرین شد. و اذ قال موسی لفتاه، این علت این سفر بود. وقتی که موسی به فتا گفت، فتا معنی جوان هست، منظور اینجا خادم هست، حضرت یوشع بن نون هست، خادم موسی علیه السلام که بعداً به پیامبری رسید، خلیفه موسی بود. موسی به جوانش گفت، به خادمش گفت لا ابرح حتی ابلغ، من همواره میروم، یعنی به همین صورت میمانم و میروم، ادامه میدهم سیرم را حتی برسم به مجمع البحرین. مجمع البحرین یعنی محل تلاقی دو دریا، محل برخورد دو دریا. علما نوشتن بیشترین قول این است که مجتمع بحر فارس و بحر روم هست، جایی که بحر فارس و بحر روم با هم دیگه تلاقی دارن. قال مجاهد و قتاده هو مجتمع بحر فارس و بحر روم. بله، میروم تا به مجمع البحرین برسم، او امضی حقبا، یا اینکه همینطور راه بروم. حقب میگوین زمان طولانی، مدت طولانی را، یعنی زمان درازی و زمان طولانی بروم. فلما بلغ مجمع بینهما نسی حوتهما، وقتی که اونجا رسیدند، یعنی به مجمع البحرین رسیدند، ماهیشون را فراموش کردند. خب نشانی که داده شد اونجا، این ماهی که در زنبیل بود، در مکتل بود، ماهی که برای غذا برداشته بودند، توشه راه برداشته بودند، اونجا این ماهی مرده به حکم خدا زنده میشه. خلاصه موسی علیه السلام و یوشع به مجمع البحرین رسیدن، متوجه نبودن که رسیدن. اونجا خستگی خودشون را در آوردند، استراحت کردند، به سنگی تکیه دادند، خوابیدند. همونجا این ماهی از زنبیل پرید و پریشی کرد، خودش را در دریا انداخت. به دریا که افتاد، اونجایی که قرار گرفت، اونجا سوراخش و اثر ورودش به همون صورت خالی ماند. و یوشع علیه السلام موسی را بیدار نکرد. موسی خواب بود، میخواست که بعد از خواب بهش بگه، اما به حکم الله عزوجل فراموش کرد. بعد از اینکه خواب تمام شد، یوشع علیه السلام ادامه دادند و چیزی نگفتند تا اینکه اینجا موسی علیه السلام بیاد غذا افتاد. فلما بلغا مجمع بینهما نسی حوتهما، وقتی که به مجمع البحرین رسیدند فراموش کردن ماهیشان را. فاتخذ سبیله فی البحر سربا، راهش را در دریا گرفت به صورت سرب. سرب سرابا معنیش ذهب ذهابا، به صورت سرب یعنی رفت به طرف دریا. و یا اینکه سرب سوراخ را میگویند که به صورت سوراخی اثرش را گذاشت. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا، وقتی که عبور کردن به جوانش گفت، به خادمش گفت بیار نهار ما را، غذای ما را. لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، به ما رسیده از این سفر من خستگی. موسی علیه السلام خسته شده بود و هم گرسنه. لذا اینجا وقتی که به یوشع علیه السلام گفت، یوشع به یادش آمد که اون فراموش کرده، همونجا ماهی رفت در داخل دریا. الان یادش آمد. خب مفسرین نوشتن تا زمانی که به مقصد نرسیده بود، موسی علیه السلام خسته نشده بود. اینجا که از مقصد گذشتن، بعد از گذشتن از مقصد، به دلیل عبور از مقصد، به دلیل اینکه دیگه از این به بعد سفر بدون هدف است، اینجا خسته شد موسی علیه السلام. نکته دیگه این که
یوشع این معجزه بزرگ را، این آیه بزرگ را چطور فراموش میکنه؟ انسان یه چیز عادی را فراموش میکنه، نه یه چیز خارق العاده و عجیب. جوابش این نوشتن، بعضی نوشتن که اصلش همینه که و ما انسانیه الا الشیطان، یعنی غفلت باعث شد که فراموش بکند. اما بعضی دیگه این جواب دادن که یوشع علیه السلام خلیفه موسی بود، در دست موسی همیشه معجزه میدید، همیشه کارهای خارق العاده میدید، معجزه های بزرگتر از این معجزه. لذا برای یوشع عادی بود، خارق العاده بودن و خلاف عادت بودن چی بود؟ عادی بود، برایشون زیاد مهم نبود. على ای حال قال ارأيت اذ اوینا الى الصخره، ارأيت دیدی، یعنی یادت هست، اذ اوینا الى الصخره، زمانی که ما پناه بردیم، یعنی اونجا رفتیم برای استراحت پیش صخره سنگ. فإني نسيت الحوت، من حوت را فراموش کردم، ماهی را. و ما انسانیه الا الشیطان ان اذکره، به من فراموشی دست نداد مگر شیطان سبب شد اینکه من او را یاد کنم. واتخذ سبیله فی البحر عجبا، اون گرفت راهش را در دریا به صورت عجیب، ای سبیلا عجیبا. چطور؟ و هو کونه کالسرب لم یلتئم علیه الماء، عجیبش این بود که در دریا رفت و اونجا آب التیام نبخشید، آب سوراخ را نپوشید، سوراخ همونطور ماند. این عجیب است. موسی علیه السلام گفت قال ذلك ما كنا نبغ، این اون چیزی بود که ما می طلبیدیم. فرتد على آثارهما، هر دو بر آثار گذشته یعنی پشت سر برگشتند، قصصا، یعنی همون را دنبال میکردند، همون آثار خودشون را و جای قدم های خودشون را، تا اینکه رسیدن دوباره به مجمع البحرین. اونجا که رفتن دیدن یه انسانی هست بسیار، انسان والا مقام، انسان زیبا، اونجا حضور دارد در همون مجمع البحرین و همونجا یک گوشه گویا عبادت میکنه، برای استراحت آمده بود. پیغمبران خدا همیشه در جاهای خلوت میرفتند، استراحت عبادت میکردند. لذا معلوم میشه که خضر علیه السلام به خاطر همین خلوت می آمد اینجا که موسی علیه السلام آمد سلام گفت. خضر علیه السلام در حال استراحت بود، تعجب کرد، گفت که اینجا کجا که سلام، چون سلام از روش های مسلمانان است و اونجا مسلمانی نبود، اونجا کسی که ایماندار باشد نبود. گفت اینجا سلام چیکار میکند، کیه که سلام میده؟ لذا جواب سلام داد و گفت چه کسی هستی؟ گفت موسی هستم. گفت موسی بنی اسرائیل؟ گفت بله. خضر علیه السلام بهش خوش آمد گفت، احوال پرسی کرد و بعد از این موسی علیه السلام هدف سفر را گفت. اما اینجا هست فوجد عبدا من عبادنا آتیناه رحمتا من عندنا، بنده از بندگان ما را دید که ما به او رحمت داده بودیم. اینجا من مطلب کوتاهی و بحثی کوتاهی دارم، چون از آتینا و رحمت من عندنا میخوام استنباط کنم. اون اینه که آیا خضر یکی از پیامبران الهی بود یا یکی از اولیاء بود و از صالحین بود؟ بعضی گفتند که خضر نبوتش ثابت نیست، پیغمبر نبود، از اولیاء بود، از صالحین بود. اما جمهور معتقد است که خضر نبی بود، خضر پیامبر خدا بود و از عرض کنم که اولیاء نبود که بگیم که نبی نبود و ولی بود، بلکه خضر
نبی بود، دلائلی دارد، اما یکی از دلائل همین جمله هست که الله می فرماید آتیناه رحمتا من عندنا، ما به او رحمتی از جانب خودمان دادیم. این رحمت آتیناه رحمتا من عندنا یا عکس این آیه بیشتر برای نبوت و انبیا به کار برده شده. این کنایه هست، این رحمتا من عندنا کنایه از نبوت است. در چند جای دیگه نظائرش را داریم. مثلا در سوره هود هست که حضرت صالح میگه قال یا قوم ارأيتم ان كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمه ای قوم اگر خدا به من رحمتی داده باشد، منظور از رحمت چی هست؟ نبوت هست. یا اینکه بازم در سوره هود هست قال یا قوم ارأيتم ان كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم. نوح علیہ السلام میگه آتانی رحمة من عنده. خب پس این رحمة من عنده یا من عنده رحمة این اطلاق میشه برای عطاء نبوت. علامه علوسی میگه والجمهور على انها الوحي والنبوة قد اطلعت على ذلك في مواضع من القرآن. این واژه، این کلمه اطلاق میشه بر نبوت در مواضع متعددی از قرآن مجید. به این مطلب پی بردم من و در مواضع متعددی از قرآن مجید این را من مشاهده کردم. علی ای حال این اصطلاح آتیناه رحمتا من عندنا بیشتر برای نبوت استفاده میشه. از اینجا استدلال گرفتن که خضر نبی بود، خضر غیر نبی نبود. وعلمناه من لدنا علما، ما به او علم لدنی دادیم، علم تکوینی دادیم. ببینید علم تکوینی در مقابل علم تشریعی هست. علم تکوینی شبیه علم ملائکه. ملائکه مسئولیت هایی دارند، مسئولیت های تکوینی دارند، به این خاطر علم تکوینی بهشون داده شده. مثلا به یک ملکی سپرده شده که فلان منطقه باران ببرد، به ملکی دیگه سپرده شده که فلان منطقه طوفان را و باد را ببرد. خب این یعنی در رابطه با تحولاتی و تغییراتی که در این عالم کون هست اونها میدانند. لذا این علم غیب نیست. این ملک میداند که فلان روز این هفته باید این منطقه باران ببارد، پس چون که اون مسئول هست علم باران اونجا را دارد، علم طوفان و باد را دارد. ملک دیگر علم حادثه دیگه دارد. یک ملکی علم دارد اینقدر انسان فلان روز باید بمیرند، چون که باید اونها بیاند و روحشان را قبض بکنند. لذا در عالم کون اتفاقاتی که می افته، اون اتفاقات را الله قبلا به ملائکه بیان می کند تا اونها بر اساس اون تکوینات برند و عملی بکنند. خب این را میگویند عالم به چی؟ به علوم تکوینی، اون چه که شدنی هست، اتفاقاتی که افتادنی هست. این نوع علم را الله تعالی به خضر علیه السلام داده بود. مثلا اینجا خضر مأموریت داشت که این بچه را بکشد، این شمشیر، این ببخشید کشتی را بشکند و غیره. خب اینها چیزهایی هستن که قبلا علمشون به خضر علیه السلام داده شده. اینا را میگه علم تکوینی. موسی علیه السلام علم تشریعی داشت، گرچه علم تشریعی مقامش جایگاهش بالاتر است، چون در علم تشریعی بیان عبادت الله عزوجل است، عبدیت بنده است که انسان چه کارهایی را باید انجام بده، چه مأموریتی را انجام بده، افضلتر است از علم تکوینی. اما به هر حال علم تکوینی هم این هست که خدمت شما عرض کردم،
خضر علیه السلام چنین علمی داشت. قال له موسی هل اتبعک، موسی به خضر گفت آیا من دنبال کنم تو را علی ان تعلمنی. این استفهام طلبی است. آیا من دنبال کنم یعنی ازت میخوام که به من اجازه بده با تو همراه بشم. علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، بر اینکه به من بیاموزی از آنچه که تعلیم داده شدی از نظر راهنمایی. قال انک لن تستطیع معی صبرا، هرگز نمی توانی با من صبر کنی، با من تحمل کنی. و کیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، چگونه می توانی صبر بکنی بر آنچه که احاطه نکردی آن را از نظر خبر یا از نظر علم. از نظر علم نداری اون، خب چطور میتونی صبر کنی چیزی که علمش را نداری؟ قال ستجدنی ان شاء الله صابرا، ان قریب مرا میبینی اگر خدا بخواد صابر هستم، تحمل میکنم. ولا اعصی لك امرا، امر تو را نافرمانی نمیکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى احدث لك منه ذکرا. گفت اجازه داری اما به شرط شیء، این شرط همراهی هست که شما دیگه چیزی از من سوال نکن. منظور در باب عالم تکوین انسان باید تسلیم بشه، هر چی که میاد تسلیم محض. اتفاقاتی که میفته باید اعتراض نکنی، تسلیم بشی. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء، اگر مرا دنبال کردی از چیزی از من سوال نکن. حتی احدث لك منه ذکرا، حتی که من خودم برایت ذکرش را آغاز کنم، شروع بکنم، یعنی خودم برایت حکمت و فلسفه را بگم، شما اعتراض نکن. موسی علیه السلام پذیرفت و این سفر شروع شد، آغاز شد. فانطلقا حتى اذا ركبا في السفينة خرقها، رفتند هر دو، حتی وقتی که سوار شدن کشتی، اون کشتی را پاره کرد، یعنی تخته از تختهاش را شکست. موسی علیه السلام تعجب کرد. موسی علیه السلام اعتراضاً گفت اخرقتها لتغرق اهلها، آیا اینا پاره کردی، شکستی تختش را؟ لتغرق، لام تعلیل نیست، لام عاقبت است. موسی علیه السلام میدوند که خضر به خاطر این که اهلش غرق بشن به خاطر این نکرده، ولی عاقبتی میشه، نتیجه میشه تو کشتی آبیات تا که غرق کنی اهلش را. لقد جئت شیئا امرا، مرتکب چیز ناگواری شدی، کار نادرستی هست انجام دادی. خضر علیه السلام تذکر داد. قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا، نگفته بودم تو نمیتوانی با من صبر کنی؟ کارهایی که من میکنم با توجه به این که به آینده و اموری که در آینده اتفاق میافتد. موسی علیه السلام عذر خواهی کرد، معذرت موسوی. قال لا تؤاخذنی بما نسیت، مرا مؤاخذه نکن به اون چیزی که من فراموش کردم، معلوم میشه فراموش کرده بود. ولا ترهقنی من امری عسرا، و تحت پوشش قرار نده مرا از امر من در تنگی، یعنی در تنگنا قرار نده مرا، بر من سخت نگیر. به هر حال قبول کرد، ادامه دادن. فانطلقا حتی اذا لقیا غلاما، در همین وقت میگویند در تفاسیر نوشته والله اعلم که اینها تو همین کشتی که سوار بودند، کناره کشتی پرنده آمد، مرغ آمد، مرغ آبی دریایی، و بر لبه کشتی و بر کناره کشتی نشست و نوکش را به آب زد و به اصطلاح قطره آب خورد. خضر علیه السلام به موسی گفت که
علم من و علم شما در مقابل علم الله به اندازه علم همین پرنده، به اندازه همین قطره‌ای که این پرنده برداشت در مقابل کل دریا هم نمی شود. لذا ادامه دادند تا اینکه رفتند، از کشتی پیاده شدند، وارد جزیره شدند. به محض اینکه وارد جزیره شدند، بچه ها در میدانی بازی می کردند. خضر علیه السلام از میان این بچه ها بچه ای را برداشت و فوراً او را از پای در آورد، او را کشت، سرش را برید. موسی علیه السلام باز ناراحت شد. فانطلقا حتی اذا لقیا غلاما، رفتند حتی وقتی که پسرکی را دیدند، فقتله، او را کشت. قال اقتلت نفسا زکیة بغیر نفس، باز هم انتقاد موسوی، آیا کشتی نفسی را، نفس پاکی را، یعنی پاک از این جهت که گناهی نکرده، بغیر نفس یعنی در مقابل نفسی نبود. لقد جئت شیئا نکرا، مرتکب شدی کاری را، کار منکری را، ناپسند، نامعقول، کار نامعقولی هست که انجام دادی. خضر باز هم گفت، تذکر داد، قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا، آیا من بهت نگفتم؟ اینجا ببین لک اضافه هست، اول بود قال الم اقل، اینجاست الم اقل لك. این جمله و هذه الجمله اوکد من الاولى، در این جمله تاکید بیشتر است. لک به تو، نگفته بودم به تو که نمیتوانی با من صبر کنی. قال ان سألتك، عهد موسوی، تعهد موسی علیه السلام. قال ان سألتك عن شیء بعدها، اگر سوال کردم از چیزی بعد از این مرحله، بعد از این واقعه، فلا تصاحبنی، مرا مصاحب نکن، همراه نکن. قد بلغت من لدنی عذرا، اون وقت از جانب من بهت عذر رسیده، یعنی معذور هستی، مرا همراه نکن. فانطلقا حتی اذا اتیا اهل قریة استطعما، رفتن وقتی که اونها آمدن پیش قریه، اهل قریه که استطعما، اینها با هم، اینها طلب طعام کردن. ببینید موسی علیه السلام همراهی داشت، یوشع علیه السلام. با یوشع 3 نفر میشن، هر جا صیغه تثنیه به کار برده شده. اون دوتا رفتن، یوشع کجا شد؟ بعضی میگویند که یوشع علیه السلام جایی مانده بود، جای انتظار موسی را میکشید، و بعضی میگن نه، یوشع همراه بود. اما قرآن اون 2 نفر را ذکر میکنه چون مقصود اونها هستند. یوشع علیه السلام تابع بود و تابع اعتباری نداره، لذا کلماتی که بیانگر رفتن و سفر آن 2 نفر از موسی و خضر علیه السلام ذکر میکنند. لذا حتی اذا اتیا اهل قریة استطعما، پیش قریه آمدند، اهل قریه آمدند، از اونها طلب طعام کردند. فابوا ان یضیفوا ما، یعنی از اهل اونجا طلب طعام کردند، اونها انکار کردند که اونها را پذیرایی کنند، مهمان نوازی کنند، یعنی نکردند، گفتن نخیر، ما نداریم به شما چیزی بدیم. فوجد فیها جدارا یرید ان ینقض، خب ناامید شدند و رفتند، دیواری را دیدند که نزدیک بود بیفته. یرید یعنی یکاد، نزدیک بود که منهدم بشه. خضر علیه السلام او را راست کرد، فاقامه. موسی علیه السلام بازم انتقادی کرد که این کاری که انجام دادی، این کار را بلا عوض انجام نمیدادی، به عوض انجام میدادی. من و شما گرسنه هستیم، در مقابل این چیزی میگرفتی از اهل این دیوار و از صاحب این خانه. قال لو شئت لاتخذت علیه اجر، اگر میخواستی بر این اجر میگرفتی، مزد و پاداش میگرفتی، میتوانستی. خضر علیه السلام بر اساس تعهدی که موسی علیه السلام داده بود گفت دیگه تمامه، بین من و شما و جدایی هست. قال هذا فراق بینی و بینک،
این فراق و جدایی یعنی وقت فراق من و شماست. سأنبئك بتأویل ما لم تستطع علیه صبرا، ان قریب شما را خبر میدهم به تأویل یعنی مطلب صحیح آن چه که شما نتوانستی بر آن صبر کنی. اما السفینه فکانت لمساکین، الان حکمت این واقعات و حوادث. اولی اما السفینه فکانت لمساکین، اما این کشتی مال چند تا مسکین بود که یعملون فی البحر، در دریا کار می کردند. فاردت ان اعیبها، من خواستم که آن را معیوب بکنم. چرا؟ چونکه وکان وراءهم ملک یأخذ کل سفینه غصبا، ورای اونها جلوتر اونها پادشاهی بود که هر کشتی را به عنوان غصب می گرفت، کشتی درد بخور، کشتی نو. لذا اگر کشتی اینها خودش را نو نشان میداد، می گرفت این مساکین، این فقرا، این افراد کشتی و صاحبان کشتی لذا بیمال می ماندن، بدون کشتی می ماندن. من این را چیکار کردم؟ معیوب کردم و شکستمش تا یک کشتی شکسته و کشتی کهنه به نظر میاد تا غصب نشه. این حکمت بود. اما حکمت دوم که بچه را کشتم. و اما الغلام فکان ابواه مؤمنین، اما بچه پدر و مادرشان دو تا مؤمن بودند. اما در تکوین الهی، در علم تکوینی و در ازل اینطور بود که اگر این بچه بماند، این بچه کافر میشه و سبب کفر اون پدر و مادر میشه. لذا دستور رسید که این بچه از بین بره. بسا اوقات الله عزوجل اتفاقات پیش می آورد برای بندگان خودش. الله حکمت و سر را میداند، بندگان نمیدانند. پس الله تعالی اینجا چون که علم تکوین به خضر آموخته بود، اون میدانست چی میشه. پس الله چی خواست؟ فخشینا ان یرهقهما طغیانا و کفرا، ما ترسیدیم که تحت پوشش قرار میدیم پدر و مادر را از نظر طغیان، سرکشی و کفر. لذا ما کشتیم که خدا بهتر به اونها بده. ها اینجا یک نکته خدمت شما عرض کنم. ما بحث کردیم که آیا خضر نبی بود یا ولی بود. بعضی ها ولی گفتند. عرض کردم جمهور معتقد است که نبی بود. یکی از دلائلش همین قتل بچه را گفتند که اگر نبی بوده که خدا به او وحی کرده که این بچه را بکشد، اگر ولی بوده خداوند به او الهام کرده. برای هیچ ولی درست نیست که بر اساس الهام عمل بکند که اون عمل به ظاهر خلاف شریعت باشد. نبی چرا؟ اما برای ولی، مثلا نبی در خواب میبیند که من بچه خودم را برای خدا قربانی میکنم، اون نبی اجرا میکند، اون پیغمبر اجرایی میکند. اما اگر یکی از اولیاء در خواب ببیند، هیچ وقت اجازه ندارد که بر اساس اون خوابی که دیده و خلاف شرع اون ولی بیاد و اجرایی و عملی بکند. این دلیل دیگری هست بر اینکه خضر پیغمبر خدا بود. اون چه که انجام میداد بر اساس وحی بود و نه اینکه بگیم نبی ولی بود و بر اساس الهامی که بهش میشده. نه، بر اساس الهام ولی نمیتواند اقدام خلاف شرع بکند. خب فاردنا ان یبدلهما ربهما خیرا منه زکاة و اقرب رحما، ما خواستیم که تبدیل بکند برای آنان، برای آن دو پدر و مادر، ربشان بهتر از این بچه، یعنی عوضی بهتر از این بدهد از نظر پاکی، زکاتن، پاکی در دین، و اقرب رحمه، و نزدیکتر از نظر شفقت، یعنی بچه‌ای باشد که مهربانتر باشد با پدر و
مادر خودش. لابد اون بچه دیگه مهربان نبود. سومی و اما الجدار فکان لغلامین، اما دیوار متعلق به دو تا پسرک بود که هر دو یتیمین بودند، هر دو یتیم بودند. فاراد ربک ان یبلغا اشدهما و یستخرجا کنزهما، رب خواست که آن دو به سن بلوغ برسند و خودشان خزانه خودشان را استخراج بکنند. رحمت من ربک. خب ببینید اگر این دیوار می افتاد خزانه ظاهر می شد، مال اونها چی؟ ضایع می شد. پس الله عزوجل این چیز را می خواست. الله تعالی دستور داد که این دیوار ساخته بشه، بسته بشه. اینجا چند تا کلمه هستند، به اینها توجه بفرمایید. اول اینکه بحث کشتی شکستن بود، چون که اون کار یک کار کاملا به ظاهر کار اشکالداری بود، عیبداری بود، کار درستی نبود. اونجا نسبت به خودش داد فاردت ان اعیبها، من اراده کردم اون را عیبناک بکنم. اما بعداً در کشتن بچه از یک طرف کشتنش کار خوبی نبود، اما از یک طرف جایگزین خوبی و عوض خوبی بهش میرسید، به پدر و مادر میرسید. از این جهت و اینکه این بچه فردا عامل کفر و طغیان پدر و مادر میشه، از این جهت کشتن خوب بود. پس کشتنش دو وجه داشت، ذو وجهین بود. اینجا گفت فاردنا، ما اراده کردیم، یعنی هم به طرف خودش و هم به طرف الله نسبت میده که اون قسمتش که به اصطلاح نامناسب است به طرف خودش و اون قسمتش که خیر هست و عاقبت خوبی دارد اون به طرف الله. اما سومین کار اصلاح دیوار، ساختن دیوار، تو این هیچ عیبی نبود، همش خوب بود، همش زیبایی بود. اینجا اصلا خودش را همراه هم نکرد. فاراد ربک، ربت این اراده را کرد. خب این یک نکته دیگری که اینجا علما نوشتند، یکی استنباطات و استدلالاتی که از این آیه هستند. یکی را در درس گذشته عرض کردم در بحث فرق بین فقیر و مسکین. از اینجا استدلال گرفتند علمایی که میگویند مسکین اون هست که مقداری مال دارد. ببینید چند تا شریک بودند در کشتی، با وجودی که کار میکردند به اونها مسکین گفته شده. از اینجا علما از این آیه استنباط کردن، یه استنباط فقهی بسیار جالب است که مسکین اونه که مقداری مال دارد، با اون مال ولو اینکه کار میکند درآمد دارد به قدر نصاب ندارد. خب و نکته آخر که اینجا میخوام عرض کنم اینه که این دوتا بچه، دوتا پسرک که یتیم هستند، خدا میخواد مالشون محفوظ بماند. علت و دلیل چی نوشته؟ و کان ابوهما صالحا، پدر و مادرشان صالح بود. خوب دقت کنید، نکته مهمی است. چون پدر و مادر صالح بود، به برکت صالح بودن اونها خداوند مال فرزندشون را چی میکند؟ حفاظت میکند. چون پدر و مادر صالح بودند، به برکت اونها خداوند مال فرزندشون را حفاظت میکند. یعنی این استنباط را و این استدلال را از این آیه میگیریم که اگر ما در دنیا خوب باشیم،
در دنیا صالح باشیم، با تقوا و خدا ترس باشیم. این اثرات خدا ترسی در نسل ما میماند. ما اگر بمیریم و بریم دفن بشیم، خداوند عزوجل اولاد ما را، نسل ما را ضایع نمی کند. اونها را الله اصلاح می کند. وقتی که دنیایشون را الله حفاظت می کند و اصلاح می کند، دینشان را به طریق اولا. یعنی پدر و مادری که صالح باشند، با خدا باشند، تمام عمر عابد و زاهد و با تقوا باشند، خدا را به اخلاص، با اخلاص و راستی و صداقت عبادت کنند، اینا قطعا نتیجهشون را در اولاد حتی میبینند. علاوه از این که در آخرت خدا اجر و پاداش میده، در همین دنیا فرزندان خوب به اونها میده. گرچه بعضی هست انسانهای صالح فرزندانشون خوب در نمیاند، شاید یک اشکال کاری هست، یک جایی میلنگند، یک جایی ضعف دارند که باید او را اصلاح بکنند. چرا؟ یا در رزق این فرزندان یا در موضوع دیگه. اما عموما وقتی که پدر و مادر صالح هستند، فرزندان خوب از آب در میاند. گاهی مطالعه میکنیم افرادی را که بسیار افراد صالح، نیک، با تقوا، پدر و مادرشون را نگاه میکنیم میبینیم که اصل از اونجا این سلسله داره میاد. اونها انسانهای با تقوا، انسانهای پاک بودند. مثلا یک پدر و مادر هست که واقعا خدا ترس، واقعا با ایمان، فرزندانشون را میبینیم همه فرزندان با اخلاق، با سواد، اجتماعی، عالم، که به درد جامعه هم میخورند، هم دینشون خوبه هم دنیایشون خوبه. لذا این به اونجا برمیگرده. اینجا ببینید علت را خدا فرموده و کان ابوهما صالحا، پدر و مادرشون صالح بود که الله عزوجل به خاطر صلاح اونها دنیای اینها را حفاظت کرد، ضایعشون نکرد. پس وقتی که دنیای اینها را ضایع نمی کند، دین اینها به طریق اولا ضایع نمیشه. این نکته استنباط جالبی هست که علما از این آیه کردن. لذا فاراد ربک ان یبلغا اشدهما، رب تو خواست که آنها به سن بلوغ برسند و یستخرجا کنزهما، استخراج کنند کنز خودشان را، خزانه خودشان را، رحمتا من ربک، این مفعول لهوی اراده هست. اراده کرد به خاطر چی؟ به خاطر رحمت از جانب ربت. این رب بود که رحمت کرد بر اونها، مورد عنایت قرار داد. و ما فعلته عن امری، ای موسی این تمام کارها را من انجام ندادم از امر خودم، بل عن امر ربی، جامع البیان نوشته، یعنی هر چی کردم به امر ربم انجام دادم. ذلك تأویل ما لم تستطع علیه صبر، این تأویل و توجیه آن چیزی است که نتوانستی بر آن صبر کنی، نتوانستی تحمل کنی. در حدیث شریف داریم رسول الله صلی الله علیه وسلم اظهار علاقه و تمنا کردند کاش موسی بیشتر صبر میکرد، تحمل میکرد تا جلوتر میرفتن، ما از آیات تکوینی بیشتری مطلع میشدیم. واقعا اینا جالب هستند که اتفاقات پیش میاد، در همه اینا این اتفاقات را ما شر میدانیم ولی کل اینها خیر هستند، در تمام اینها خیر وجود دارد. در پایان بحث موسی و خضر، من در رابطه با خضر پیامبر و خضر نبی مطلبی را عرض می کنم. اون اینه که در میان عوام مشهور است، بعضی کتاب هم نوشتند که علاوه از عیسی که حیات دارد، خب اون عقیده ما هست، در آسمان ها هست. دو تا از پیامبران
حیات دارند، یکی خضر نبی و یکی الیاس پیغمبر، که خضر در دریاها هست و الیاس در جنگلها و در بیابانها هست. چرا؟ به چه دلیل؟ دو دلیل ذکر می کنند. یکی اینکه بحث وفاتش اصلا نیامده در هیچ اثری. دوم اینکه خیلی از افراد خضر را ملاقات کردند. خضر را در عالم عرض کنم که روحی یا عالم رؤیا ملاقات کردند و این دلیل است بر اینکه خضر زنده هست. خدمت شما عرض کنم که ما قبلا در سوره آل عمران و اذ اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم، اونجا این مطلب را خواندیم، از اون آیه استنباط و استدلال کردیم که خداوند از همه انبیا پیمان گرفت، عهد گرفت که شما که می روید و به عنوان مبلغ برای امتهای خودتون هستید، سپس در آخر یه پیامبری می آید، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، نبی خاتم و آخرین پیامبری که تصدیق کننده مطالب شماست می آید، لتؤمنن به و لتنصرن. دو کار بود و دو وظیفه دارید، یکی باید به او ایمان بیاورید، دوم باید او را یاری کنید. خب قال اقررتم و اخذتم علی ذلکم اسری، اقرار میکنید، عهد میبندید، تعهد میدهید؟ قالوا اقررنا، اونا عهد کردند و تعهد دادند. پس علماء محقق استنباط کردند که اگر این پیامبر زنده بود یا پیامبران دیگر زنده بود، وظیفه شون بود بیایند اظهار ایمان کنند، در معرکه ها، در غزوات، در جنگ ها به عنوان ناصر دین رسول الله صلی الله علیه وسلم همراهی بکنند. پس نیامده، معلوم میشه که وفات کردن. اینکه فوتشون نیامده، بیشتر انبیا ذکر وفاتشون نیامده، لذا این دلیل نمیشه که فوت کردند. از امام بخاری رحمه الله پرسیدند درباره حیات خضر و الیاس، این که بنده عرض کردند، فرمودند که چگونه این دوتا میتوانند زنده باشند، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود قبل از وفاتشان که لا یبقى علی رأس المئة ممن هو اليوم على ظهر الارض احد. این افرادی که امروز زنده هستند، بعد از 100 سال هیچ یکی از اینها زنده نخواهد ماند. خب این کلام صادق امین بود، صادق مصدوق بود. بعد از 100 سال کسانی که اون حدیث را شنیده بودند نگاه کردند، مطالعه کردند، بررسی کردند، از اون انسانها حتی اطفالی که در اون شب به دنیا آمدن هم هیچ کسی حیات نداشتند. پس هر 100 سال میمیرن. اگر خضر زنده بود هم اونجا رفته بود، وفات کرده بود که اصلا حیاتش ثابت نیست. اما اینکه بعضی ها میبینن در خواب، یا اینکه در خواب است، خب در خواب دیدن دلیل زندگی نمیشه، یا اینکه ملاقات بعضی در عالم مثال و عالم روحانی هست. الله تعالی گاهی اگر واقعا اونها صداقت داره، مثلا بعضی اولیاء میگن ما با خضر ملاقات کردیم. خب شما شنیدید از در احادیث هست رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید که من در این وادی رفتند، گفتند که این کدوم وادی هست؟ گفتم وادی هرشاست. گفتند که یونس ابن متی را میبینم که به خلبه و لگام ناقه خودش گرفته و لبیک گویان به طرف حرم میره. در یک جای فرمودند که موسی علیه السلام را دیدم که یلبی. و این در عالم مثال بود، در عالم روحانی بود. در همون سفر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایشون را، همه انبیا را در آسمان ها دیدند، بعد روی زمین عمره کنان و لبیک گویان دیدند.
این دیگه در عالم چی هست؟ مثالی هست، در عالم روحانی هست که این با حیات کاری ندارد. بله، علامه آلوسی میگه ان وجود الخضر علیه السلام فی عالم المثال، در عالم مثال بوده. الله عزوجل اون پیغمبر خودش را به چشم کسانی در عالم مثال نشان داده. این دلیل بر حیاتش نمیتونه باشه. خب ذالک تأویل ما لم تستطع علیه صبر، این توجیه آن چیزی است که نتوانستی بر آن صبر و تحمل کنی. این واقعه موسی و خضر بود. از این واقعه معلوم شد که خضر علیه السلام خودش علم غیب نداشت. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل